واقع بینانه بخوایم نگاه بکنیم به موضوع، از غرب و آمریکا چه انتظاری شما دارید در قبال ایران؟ بیش از 3 ساله که غرب و آمریکا فقط در زمینه انرژی هسته‌ای با ایران صحبت میکنند و خواست من این است که، البته بیشتر نه فقط، چون برای مثال کانادا رو میتوان مثال زد که اصولا قطعنامه نقض حقوق بشر رو به مجمع عمومی سازمان ملل برد. کانادا وارد مذاکره با ایران نشد. صحبت من دولت هایی است که مذاکره میکنند. دولت هایی که مذاکره میکنند بایستی علاوه بر مسئله انرژی هسته ای که مورد علاقه غربه، راجع به نقض حقوق بشر و دموکراسی در ایران هم صحبت میکنند. دولت ایران ادعا میکنه که حقوق بشر جزء امور داخلی است و سایرین حق دخالت ندارند. این استدلال درستی نیست. حقوق بشر مفهومی است فرا ملیتی و صحبت کردن و اعتراض کردن در اون جزء امور داخلی و حاکمیت ملی محسوب نمیشه. به همون دلیل و استدلالی که دولت ایران حق دارد و اجازه دارد راجع به نقض حقوق بشر در فلسطین و لبنان، در عراق و افغانستان صحبت بکند، به همان دلیل و به همان استدلال نیز غرب باید راجع به نقض حقوق بشر در ایران صحبت بکنند و اعتراض بکنند و این دخالت در امر ملی نیست. و همچنین استدلال دولت ایران در این زمینه که چرا وضعیت حقوق بشر در کشوری مثلا عربستان بدتر از ایران است ولی که نسبت به اون اعتراض نمی کنند، باید بگویم بد بودن وضعیت حقوق بشر در یک کشور مجوز برای نقض حقوق بشر در کشور دیگری نیست اولا، و در ثانی از همه مهمتر مسئله خاص مردم و میزان فرهنگ حقوق بشر در یک کشور است. در یک کشور ممکنه که مردم خواستشون برای احترام به حقوق بشر با عملکرد حکومت فاصله خیلی زیادی نداشته باشه، یعنی حکومت هرچند که نقض حقوق بشر میکنه اما میزان درخواست مردم به علت عدم آگاهی تفاوت زیادی با عملکرد حکومت نداشته باشه. اما در جایی که مردم به میزان زیادی آگاه شدن و درخواستشون برای رعایت حقوق بشر با عملکرد حکومتی تفاوت زیادی داره، اونجا بایستی توجه بیشتری بشه. و در ایران فرهنگ حقوق بشر خوشبختانه در سطح بالایی است و خاص مردم برای احترام به حقوق بشر و دموکراسی با عملکرد حکومت فاصله پیدا کرده. بنابراین ما وضعیتمون قابل قیاس با کشوری مثلا عربستان سعودی نیست. خانم عبادی، اجازه بدید که برگردیم به سوال قبل و پاسخی که شما فرمودید، یعنی چه انتظاری از غرب و آمریکا شما دارید؟ فکر میکنید که آمریکا برای دفاع از حقوق بشر در ایران چی کار باید بکنه؟ مهمترین مسئله این است که در سازمان ملل متحد هنگام صحبت زمان نقض حقوق بشر در ایران تصمیم که میگیره به نفع مردم باشه و در پای میز مذاکره دموکراسی رو فدای انرژی هسته‌ای نکنه. عملا یعنی چی؟ عملا یعنی این که به خاطر انرژی هسته‌ای چشمش رو بر روی بازداشت‌های ایران، بر روی مسائلی که در ایران پیش آمده، افرادی که کشته شدن، نداها و سهراب‌ها نبنده. خب میدونید که باراک اوباما حتی در نطق دریافت جایزه صلح نوبلش هم اشاره کرد به این موضوع که من این جایزه رو تقسیم میکنم با اون زن جوانی که در سکوت در برابر با وجود بارش گلوله و کتک
پیش میره، راهپیمایی میکنه، اشاره به ندا و مدام هم بیانیه‌ها و اطلاعیه‌های وزارت خارجه آمریکا رو دیده ایم در دفاع از زندانیان سیاسی در ایران، زندانیان عقیدتی در ایران و اینها. آیا انتظار شما در این حده؟ بر همین اساسه که من آقای اوباما رو مستحق جایزه نوبل دانستم، اما حرف زدن تا عمل کردن فاصله داره. ما بایستی عمل کرده آمریکا رو در حمایت از حقوق بشر و مردم ایران در سازمان ملل متحد هم ببینیم. ببینید، یکی از صحبتهایی که می شود تحریم است. تحریم ایران برای آشکار نبودن همه فعالیت‌های هسته‌ایش و برنامه‌های هسته‌ایش. این سخنی است که شش قدرت بزرگ جهان می‌گویند و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گزارش که می‌دهد، شورای امنیت سازمان ملل می‌گوید. خب شما با تحریم اقتصادی همیشه گفتید مخالفید و موافق تحریم سیاسی هستید. از تحریم سیاسی هم اینجوری نتیجه گرفتید که یعنی مثلا بازگردوندن، فراخواندن سفرا برای مثال، یا نمیدونم میشود گفت ویزا ندادن مثلا به مقامات و حکومت ها و اینها. بی تردید در جایی که چنین تحریم سیاسی برش غالب هست، هیچ کمپانی اقتصادی، شرکت مالی، هیچ بانکی نمیره سرمایه گذاری بکنه. یعنی عملا تحریم اقتصادی هم خواهد شد. اینطور نیست؟ نخیر. منظور من از تحریم سیاسی قطع رابطه سیاسی نیست، بلکه منظور من این است که اگر مذاکرات در زمینه رعایت حقوق بشر به نتیجه نرسه، سطح روابط سیاسی رو کاهش بدهند، یعنی از سفارت به کاردار، نه قطع رابطه سیاسی. وقتی که رابطه سیاسی به کلی با ایران قطع بشه، همونطور خواهد شد که شما اشاره کردید و این وضعی نیست که ما بخواهیم پیش بیاید. منظور من از احضار سفرا کاهش سطح روابط سیاسی است، نه قطع رابطه سیاسی. چه نتیجه اون وقت در اقدامات جمهوری اسلامی در حال سفیر تبدیل بشه به کنسول؟ نتیجه در حقیقت عاطفی برای مردم داره. یعنی مردم ایران بدون اینکه صدمه ای از این عمل ببینند، متوجه می شوند که سرنوشت اونها برای دنیا مهمه. و الا در غیر این صورت، اگر قرار بشه تمام دنیا به صرف معاملات اقتصادی که با ایران می کنه کاملا بی توجه به سرنوشت مردم ایران باشه، اون موقع مردم ایران خودشون رو فراموش شده و در یک جزیره جدا احساس میکنن. و حالان که من همدلی بین المللی رو نه تنها برای ایران، برای همه مردم دنیا میپسندم.